चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह, मेरे खुदा मेरे खुदा। ویدا همون دختریه که دربارش گفته بودم. چطور پیشنهاد میدادم؟ اون زمان نامزد داشت و یکی دیگر رو دوست داشت و قرار بود با هم ازدواج کنن. برای همینم من از سر راهشون کشیدم کنار، ولی الان میخوام برای همیشه کنارم باشه. روی این مسئله خیلی مطمئنم. من واقعا دوستش دارم. داداش با شما. داداش از صبح حواسم بهتونه، ناراحت به نظر میای. همه چی خوبه؟ نه ناراحت که نیستم، فقط یکم ناخوش احوالم. چیزی رو پنهون میکنی؟ مگه میشه از تو چیزی رو پنهون کرد؟ تو مستقیم از چشای طرف میخونی که حالش چطوره. باشه، پس الان بذارین من از تو چشاتون بخونم که حالتون چطوره و کی تونسته اینقدر اذیتتون کنه. نمیتونی بفهمی، چون حالم اونطور نیست که تو داری فکر میکنی. خدا رو شکر خیلی زود به خودم اومدم. داداش این چه حرفیه؟ اون به دلتون نشست یا نذاشتین به دلتون بشینه؟ یه دل دیگه از قبل منتظرش بوده. منظورتون چیه؟ چی دارین میگین؟ دل کی؟ ببین آیزا، اگه مثل یه دوست حرفامو گوش میدی بهت میگم. داداش خب معلومه که گوش میدم، بهم بگین چی شده؟ بهت میگم، یکم صبر کن. فراموش کردم بگم مامان داره میاد. این خیلی بد شد. آماده دعواشین. آیزا، من تو رو فرستادم که صداش بزنی، بعد نشستی حرف میزنی و تو مثلا تصادف کردی ولی استراحت و خواب نداری. چرا نمیخوابی؟ مامان داشتم با تلفن حرف میزدم، واسه همین آیزا منتظر بود. بعدشم من دیگه بچه نیستم که انقدر نگرانم میشی. جالبه والا، تصادف کردی و اصلا هیچ دردی نداری؟ وگرنه همیشه واسه یه سردرد چه آه و ناله‌ای را مینداختی. مامان یه زخمایی هست که درد ندارن، یا شایدم درد یه زخم دیگه اونقدر عمیق هست که نمیذاره دردای دیگر رو حس کنی. چه دردی؟ چه زخمی؟ آیزا این چه حرفایی میزنی؟ منو راحت نمیذارین. یکیشون اینجا افسرده نشسته، یکیشون هم گوشه بیمارستانه. نمیدونم تو چه حال و روزیه. آیزا تو منو ببر پیشش. مامان نگرانش نباش، اون حالش خوبه. اگه حالش خوب بود چرا باهاتون نیومد؟ واسه مراقبت بیشتر باید امشب اونجا میموند. فردا مرخص میشه. بازم عزیزم
اون پسرم تنها تو بیمارستانه. هیچ کس پیشش نیست. با خودش چی فکر میکنه؟ اونجا که تنها نیست، پرستارا و دکترها هستن که مراقبش باشن. منم فردا میرم پیشش. باشه خوبه. تو هم برو استراحت کن. باشه مامان. به آیزا گفتم برام قهوه بیاره، بعدش میرم میخوابم دیگه. چشم داداش میارم. منم یادم باشه فردا باید حتما به اکرم بگم که بره صدقه بده. خدا پسرای عزیزمو از خطر حفظ کرده. زود برو استراحت کن. چشم. من میرم قهوه بیارم. ویدا، بله مامان. دخترم بیا صابونت رو بخور. گرسنم نیست. دخترم چند تا لقمه بخور بعد برو. زود باش. مامان خیلی دیرم شده، تازه گرسنم نیستم. دخترم از دست من یکی دو لقمه بخور. بیا آفرین. خیلی خوب باشه، چای میخورم. دخترم خیلی داغه ولی خوشمزه است. ویدا یه چیزی بپرسم. تو بیمارستان قراره چی کار کنی ها؟ مامان راستشو بگم فعلا به آیزا تو پروژش کمک میکنم. انشالله تا ببینم بعدن چی میشه. من فکر کردم که کار دائمیه. دائمی هم میشه. انشالله. در ضمن آیزا دختر خیلی خوبیه. ببین تو این زمان کوتاه چه دوست خوبی برات شده. آره آیزا دختر خیلی خوبیه، ولی الان اگه نرم بیمارستان دیرم میشه. برم. باشه دخترم برو به سلامت. خودم تا جلوی در باهات میام. باشه البته تاکسی فقط واسه امروزه، بعدش از طرف بیمارستان ماشین میاد دنبالم. این که خیلی خوبه. منم نگرانیم کمتر میشه. بریم آره بعد. عالیه. داداش حرفای دیشبتون نصفه موند. به نظرم نباید در مورد ویدا و دانیال بهش حرفی بزنم. هی با شما بودم آهان، حرفای دیشب. آره حرفای دیشب. خودتونو به اون راه نزنین. به هم بگین اون کیه. اون یه دختری بود دیگه. کدوم دختر؟ کی بود؟ بالاخره یه اسم که داره. آیزا من یه همکلاسی دارم که خیلی وقت با هم دیگه ایم. همکلاسی شماست؟ و من نمیشناسم. تو که میشناسیش. همکلاسی تونه؟ منم اونو میشناسم. نکنه دارین مینا رو میگین؟ آره مینا، در مورد مینا حرف میزدم. ولی اون که انگلیس زندگی میکنه. آره ولی برگشته. اون روز اومد بیمارستان و همدیگر رو دیدیم. آره داداش چقدر شما بدین. موضوع مال خیلی وقت پیشه و شما هیچی نگفتین. من فکر میکردم که تو احتمالاً میدونی، چون آیزا خانم همیشه از همه چیز باخبره. آره درسته. اما داداش من که هیچ وقت تو چشاتون نسبت به اون برق خاصی ندیدم. آیزا تو به من شک داری؟ نه شک ندارم. ولی خدا رو شکر که بهم گفتین. اگه بهم نمیگفتین نمیدونم که چی میشد. منظورت چیه؟ چی میشد؟ خب من یه چیز دیگه حدس میزدم. فکر میکردم شاید از ویدا خوشت اومده. تو مگه نباید خرید بری و وسایل تو بخری؟ آره
مسائل مهمی هم هستن. خدا رو شکر یادت اومد. من دیگه میرم. بریم. شما هم میایین؟ آره بریم. خدا رو شکر تو چشم نگاه نکرد، وگرنه حتما دروغی که در مورد مینا گفتم و میفهمید. ولی با تایید اسم مینا کار خوبی نکردم. الان آیزا دیگه ولکن نیست، چون بین من و مینا که چیزی وجود نداره. هرچند بین من و ویدا هم چیزی نبود. فقط نمیدونم چرا یهویی به دلم نشست و خوشم اومد. خدا رو شکر که خیلی جدی نشده بودم. اون عشق دوستم دانیاله و امیدوارم بهش برسه. خب دل منم که بالاخره باهاش کنار میاد. داداش باز دیگه چی شد؟ الان بیایید دیگه. اومدم. چرا شما همش تو فکرین؟ آیزا معذرت میخوام. فکر کردم آیزا اینجاست. اون احتمالاً دیگه میرسه. هر دوتاشون با همن و میان اینجا. بفرمایید بشینید. ممنون. من دنبال آیزا میگشتم اما تو اتاقش نبود. دکتر اسکندر هم نبود. آیزا الان تو راهه، احتمالاً دیگه میرسه. یعنی الان وقتش حرف دلمو بهش بزنم. راستی بهتر شدی؟ با خوبم. جای زخمتون که درد نمیکنه. نه زخم کوچیکیه و زیاد درد نداره اصلا. خدا رو شکر. مامان و خواهرتونم اومدن. بهشون چیزی نگفتم متاسفانه. من یه کاری میکنم. میرم تو اتاق خود آیزا منتظرش میمونم. دیگه الانم میاد. با اجازت. ویدا. بله. من میخوام با هاتون یکم صحبت خصوصی انجام بدم. با من؟ بله. اسکندر بیا کی اومدید؟ ویدا هم دنبال آیزا بود. دکتر آیزا تو اتاقش نیست. آره آیزا رفته خرید، الان میاد. چیزی میخواستی؟ شما لطفاً بفرمایید. نه تو اتاقش منتظر میمونم. من نتونستم باهاش حرف بزنم. میخواستم بهش بگم که دوستش دارم و منم بعد موقع رسیدم. نه دوست من، این چه حرفیه که میزنی از دست تو؟ باشه حالا انقدر اخم نکن. به یه بهونه خونه برسیمش، تو راه هم باهاش حرف بزن. اوه چقدر خوشگله. ماما شما اینجا نشستین؟ بعد من همه جا رو داشتم دنبالتون میگشتم. به دیشب چه خوابی دیدین که این همه طلا رو جلوی خودتون چیدین؟ همینجوری دلم خواست که ببینمش. اینو ببین. این سرویس طلا رو برای تو درست کردم. خیلی خوشگله. و این یکی الماسه. پول خیلی زیادی بابتش دادم. بنداز ببینم چطوری به نظر میاد. از این سرویس خیلی خوشم اومده بود. منم واسط سفارشش دادم. خیلی خوشگله. و این علنگو رو هم بیا دستت کن. خیلی خوشگله.
یکی هم خیلی خوشگله مامان. من فکر میکردم اینو واسه عروس داداشم بذارین خیلی خوب میشه و این سرویس ها هم موقع زیرلبسی به عروس خانوم میدیم. خدا نکنه. انشالله خودت زودتر میری خونه بخت، خودت طلاهاتو همشونو استفاده میکنی. آمین آمین. راستی به من بگین که واسه عروس داداشم چه طلاهایی کنار گذاشتین؟ پس موضوع اینه. من واسه اونم خیلی سفارش دادم. وقتی زمانش برسه نشونت میدم. ممکنه که رسیده باشه. منظورت چیه؟ مامان ببینین، من همین یه داداشو دارم و به این فکر میکنم که تا کی قراره ما تو این خونه تنها زندگی کنیم. این خونه براتون سوت و کور به نظر نمیاد؟ رافه، من چند روزه متوجه شدم که داری مقدمه چینی میکنی، درسته؟ خب واضح بگو دختر، چی میخوای به هم بگی؟ قول میدین که منو دعوا نمیکنین؟ اگه حرف دعوا لازم داشته باشه حتما دعوات میکنم. خب مامان، من از یه دختری خیلی خوشم اومده. خیلی آرومه، مظلومه، درسته همونطوریه که شما میخواین عروستون باشه. این دختر کیه؟ از کی داری حرف میزنی؟ خب مامان، ویدا یادتونه مگه نه؟ ویدا؟ کدوم ویدا؟ مامان، همونی که باباش تو بیمارستان فوت کرد. دیگه نبینم از اینجور شوخیا بکنی یا؟ مامان این شوخی نیست. اگه این شوخی نیست پس خیلی حرف مزخرفی بود که زدی. مامان اون دختر خیلی خوبیه و از یه خانواده خیلی محترمه. از خانواده محترمیه. تو این دنیا فقط همون مادر و دخترن و بس. مگه ندیدی تو مراسم ختمشون هیچ فامیلی نیومده بود ها؟ مامان مگه چه فرقی میکنه؟ رافه، خیلی هم فرق میکنه. من نمیفهمم که تو چرا اینقدر داری ازش دفاع میکنی ها؟ اینطوری نیست، من فقط ازش خوشم اومده بود. مگه دختره مجرده دیگه همشون مردن؟ که تو میگردی و یه بیوه رو واسه پسرم انتخاب میکنی. دیگه نبینم که واسه پسرم همچین دخترایی رو انتخاب کنی. اعصاب منو خورد کرد. بین این همه دختر نمیدونم چرا و فقط از همین دختر خوشش اومده. اصلا چطور به ذهنش رسید؟ روز چطور میگذره؟ خیلی عالیه. کارمونو دوست داری؟ آره خیلی دوستش دارم. بخش اطفالو خیلی قشنگ طراحی کردی. همه چی عالی شده. تو که حتما میدونی رنگا تو زندگیمون اهمیت خیلی خاصی دارن. احساسات و عواطفمون رو یهویی تغییر میدن. آره ولی برای ما نه. برای ما رنگ ها احساسات زندگیمونو تغییر نمیدن. بلکه تقدیر همه چی عوض میکنه. اگه تقدیرت خوب نباشه پس زندگی رنگی نه بلکه بی رنگ میگذره. اصلاً با این حرفت موافق نیستم. ببین ویدا، آدم ها رنگ زندگیشونو با آرزو و امید درست میکنن، وگرنه ناامیدی همه رنگا رو بیرنگ میکنه. اینم درسته. ولش کن. داشتیم در مورد بچه ها حرف میزدیم. و این خنده میدونی زیباترین رنگ دنیاست که ناامیدی و غمگینیمونو به خوشحالی تبدیل میکنه. باید خیلی چیزا از شما یاد بگیرم. شما نه و تو دوستی این تعارفات نیست. اینم درس امروزته. عالیه، فهمیدم استاد.
بریم. آقا آمپول زدم، زخمم ضد عفونی کردم، دیگه میتونم برم؟ آره برو. خدا رو شکر که زخمت خیلی عمیق نیست، زود خوب میشه. شما دوتا چتون شده؟ شنیدم تصادف کردین. اسکندر حالت خوبه؟ بذار زخمتو ببینم. ای بابا کی به تو گفت؟ اومدی نه سلامی نه علیکی. من هیچیم نشده، کاملا خوبم. دانیال آسیب دیده، پیشونیش مخیه خورده. اوه دانیال، خیلی متاسفم. الان بهتری؟ چرا اینجوری شد؟ کدوم یکی از شما بی دقت امروز رانندگی میکرد؟ رانندگی رو که دانیال میکرد، ولی نمیدونم داداش تو خیال کی بود که کمربندش رو نبسته بود. به به آیزا، تو چطوری؟ خدا رو شکر. شما بگین چطوری؟ منم خوبم. ایشون کیه؟ این دوست عزیزم ویداست. ماشاءالله دوستت خیلی خوشگله. سلام. بگو ببینم تا الان کجا بودی؟ آرامش بعضیا رو گرفتی. قهوه، کسی قهوه سفارش نداد؟ پس من برم قهوه بیارم. داداش برامون کیکم بیار لطفا. باشه. بشین. باشه. خب بگو کی برگشتی؟ همین چند روز پیش. آهان تو ازدواج کردی یا نه؟ خدا نکنه، خدا رو شکر که فعلا هنوز مجردم. یعنی چی خدا رو شکر؟ دیگه وقتشه. بگو از چه پسری خوشت میاد؟ برات یکی رو پیدا میکنم. هنوز فکر نکردم. خب حالا بعداً حرف میزنی. تو بگو این روزا چی کار میکنی؟ چی بگم والا، فقط استرس و نگرانی با این تصادفی که این دوتا کردن. مامان از یه ذره حرف من انقدر زیاد عصبانی شد. وقتی که متوجه بشه داداش دانیال لش کرده که با ویدا میخواد ازدواج کنه، میخواد چیکار کنه؟ وای خدا، من چیکار کنم و چطور مامانو راضی کنم؟ داداش دانیالم امروز برمیگرده و با دیدن اون باز مامان خیلی بیشتر نگران میشه. بیخیال، فعلا برم حالشو خوب کنم. مامان، وقتی نمیتونین با بچه هاتون قهر بمونین، پس چرا نقش بازی میکنین؟ من نقش بازی نمی کنم. واقعا باهات قهرم. آها، یعنی شما واقعا با هم قهر کردین؟ باشه، معذرت میخوام. معذرت نه. به هم قول بده که دیگه هیچ وقت نمیای همچین پیشنهادی رو به هم بدی. فهمیدی چی گفتم؟ قول بدم؟ آره، قول بده. قول بدم. چیه؟ به کسی دیگه ای قول دادی؟ نه، آخه به کی قول بدم؟ اگه نه پس زود باش به هم قول بده که از این به بعد در مورد اون دختر با هم هیچ حرفی نمیزنی، حتی اگه دانیالم بخواد ازت. باشه؟ داداش دانیال؟ آره، دانیال. تو داشتی از زبون اون حرف میزدی. ازت میخوام که دیگه دخالت نکنی به هیچ وجه. من خودم به وقتش با دانیال حرف میزنم. ते जिऊंदे
زنگ میزنه؟ سلام علیکم وجیه. حالتون چطوره؟ چی شده که امروز یاد من کردین؟ من که همیشه به یادتم، ولی تویی که فراموشم کردی. نه وجیه، من که همیشه باهاتون در تماسم. خب این حرفا رو ول کن. به من بگو ببینم آیزا رو که هنوز شوهر ندادی نه؟ نه آبجی، ولی این روزا در موردش جدی‌تر فکر میکنم. یکی دوتا خواستگارم داره. فعلا نیازی نیست هیچ خواستگاری رو راه بدی. چی؟ منظورتون چی آبجی؟ خب دیگه منظورم رو وقتی اومدم بهت میگم. شما دارین میان پاکستان که؟ من به سمر گفتم که چند وقتی رو مرخصی بگیره، همین که دیگه مرخصیش کاملا قطعی بشه دیگه ما بلیت پاکستان میگیریم و میاییم. این که خبر خیلی خوبی آبجی. پس من بی‌صبرانه منتظرتونم. ببین آیزا رو هم حتما از طرفم ببوس. همین که اومدم مفصل با هم حرف میزنیم. چشم وجیه، مواظب خودتون باشین. به سمر سلام برسونین. حتما. خداحافظ. خداحافظ. وجیه و سمر دارم میان پاکستان. فکر کنم واسه هدف خاصی میان و اون هدف به نظرم آیزاست. خب بچه ها، من و بابام به احتمال زیاد شب به دیدنتون میاییم. حتما بیاین، خونه خودتونه، هر وقت خواستین بیاین. راستش اگه بخواین من ویدا رو میتونم برسونم خونه. نه اشکالی نداره، ما خودمون میرسونیمش. باشه، هر جور راحتین. خداحافظ. فعلا خداحافظ. اینو بدین به من میرونم. آیزا این چه کاریه؟ از صبح با هم اومدیم، حالم خوبه. داداش صبح خودمون بودیم ولی الان منظورت از این حرفو نمیفهمم. منظورم اینه که به نظر من وقتی ما 4 تا با همیم چشم میخوریم. ای بابا بهت چی بگم دیگه؟ بریم ویدا، تو جلو بشین و شما 2 تا هم لطفا صندلی عقب بشینین. بیا. داداش میخوام حتما همین امروز با ویدا تنها حرف بزنم. دانیال خب زودتر میگفتی. باشه یه کاریش میکنم. دمت گرم. آیزا چی شده؟ داداش آیزا سرم خیلی درد میکنه. خیلی سرم درد میکنه. نمیدونم یهویی چی شد. داداش یهو چتون شد؟ نمیدونم عزیزم، یهویی سرم خیلی درد گرفت. یهویی چی شد الان که خوب بودی؟ به نظرم به خاطر این تصادف سرش درد گرفته. باید از سرش حتما عکس بگیره. پس داداش بریم بیمارستان معاینتون کنن. بریم. آخه چه نیازی بود این کارو بکنی؟ پس چی کار میکردم؟ بالاخره باید تنها بشین یا نه؟ خب یه کار دیگه میکردی. من هرچی به ذهنم رسید انجام دادم. تو یه کاری کن، برو بیرون. به آیزا بگو من باید همینجا بمونم تا اونم بمونه. یعنی میخوای من ویدا رو برسونم اونم با این حال؟ آخه عاشقا باید خیلی کار کنن داداش. این زخمتم خیلی عمیق نیست، کاملا خوبی. برو. دارم میگم برو دیگه، برو. خیلی خوب. آیزا نگران نباش، داداش اسکندر چیزیش نیست. یعنی چی چیزیش نیست؟ مگه تو ندیدی اون چقدر حالش بد شد؟ آروم باش، همه چی درست میشه. دانیال هیچ چیز جدی نیست، همه چی خوبه اصلا. نگران نباشین. خدا رو شکر. ولی برای چی سردردش اینقدر شدید شده بود؟ درست معاینش کن مشکل دیگه ای نباشه. واسه همین بستریش کردیم دیگه. از سرش هم الان عکس میگیرم، ولی موضوع اصلا جدی نیست. ویدا تو به مامانت زنگ بزن، الان نگرانت میشه. نه نیازی به زنگ زدن نیست.
اینجوری مامان خیلی نگران میشن. تنها هم که هستن. با شنیدن حال اسکندر نگران میشه دیگه. من ویدا رو میرسونم. نه لطفا نگران نشو، من خودم با آژانس میرم که کاملا امنه، اصلا مشکلی نیست. نه نه نه، با وجود من چه نیازیه که با تاکسی برین آخه؟ من خودم شما رو میرسونم. آره ویدا، چرا با تاکسی بری وقتی دانیال هست؟ خب تو رو میرسونه. تو برو، اینجوری خیالم راحته. باشه، مراقب خودت باش و نگران نشو. ممنون. آیزاد، اسکندر داشت صدات میزد. باشه، خب من دیگه میرم. خب بریم. آخه دختری که الان قبول نکرد تو ماشین کنارم رو صندلی جلو بشینه، چطور حرف منو میفهم آخه؟ فهمیدن که به کنار. به نظرم حتی حرفم هم نمیشنوه. من در هر صورت نباید با ایشون میومدم. آخه مامان چه فکری میکنه؟ اگه تو محل کسی منو ببینه چی؟ وای خدایا، اشتباه کردم، باید با تاکسی میومدم. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले